هلا بچه ها چطورین؟ امیر ترول هستم. امروز اومدیم با رفقا که بار ببریم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. برو که بریم. دوباره نزن امیر حسین. ترور توف تو صورته. این بعده باید بزنم من حواسم بهت هست دیوشی داشتم سرعت میگرفتم. دنیا که اینجوری نمیمونه همیشه، یه روز میای میگم نمیخوام و نمیشه. خیال نکن همیشه دلم برات نمیره، یه روزی بر میگردی که دیگه خیلی دیره. گازخانی میکنم. یه روز میای سراغم که خیلی وقتم هزار بهونه از اون نگاه گرفتم. این روزا رو یادت باشه یه وقت نگی نگفتی، اون روزا دور نیست که به یاد من بازم نیفتی. یه وقتی بر میگردی که فایده ای نداره، هرچی سرم آوردی دنیا سرت میاره. یه وقتی بر میگردی که فایده ای نداره، هرچی سرم آوردی دنیا سرت میاره. دنیا سرت میاره، دنیا سرت میاره، آماده بود اینا. بالاخره حل لازم شرایط جسمانی و دفاعی لازم داره یه مرور نشون دادن رو داشته باشه. با قلب میبینم توی دیسک خود دست ایکس حرف بزن. آقا سلام رو من برم تلگرام دانلود کنم. آقا بعد اینجا میخوام ما بریم بار برسونیم، میخوام بریم بازی رایگانی که توی استیم 500 مگابایت به نام کرافت
دیدم به میگم چرا قبول نمیشه. آقا برم دانلودش کنم این گو. گفت کسش ببره بازی به این خوبی. لذا ما بارو برسونیم بعد سرور مزخرف مسخره تو ببریم. خب برید یه سرور بزنید من خواهم دانلودش کنم. 2 دقیقه وایس ما الان رسیدیم. هم نرسیدیم؟ رسیدیم وایس تو با 1 کیلومتر هم نه 5 متر. حاجی من چند سرور تو بزن. دیر گفت. من میگم ببند